دوست خوب پیدا کردم. سلام، خوبی؟ سلام، اسمت چیه؟ ابوالفضل. حالا داریم میایم روی سقف برج، اگر نیافتم پایین. سلام دوستان، به کانال من هومزی خوش اومدید. تو این ویدیو میخوایم بریم یه قلعه نشونتون بدم که این قلعه رو میگن از خاکایی که از یک شهر زیرزمینی استخراج کردن ساختن. پس با ما همراه باشین و این ویدیو رو تماشا کنید. خونه‌های کاشان رو میبینید، بافت کوچه‌هاش به این شکله. خیلی کلن بافتش هم قدیمیه، هیچ خونه یه چند طبقه اینجا نمیبینی. خیلی بافت قدیمی داره و کلن شهر تاریخیه. خب تو این کوچه هم یه درخت خیلی خوشگل پیدا کردم به سمت این قلعه. چیزای جالب دیدم اینجا، یه سری کیسه فریزر اومدن گره زدن، یه سری پارچه و کیسه، مثل فکر کنم یه آرزوی چیزی کردن به اینجا گره زدن به این درخت. حتما اینجا براشون مقدس بوده یا یه عقیده ای دارن که این کار رو انجام دادن. روبروش هم یه ساختمون خیلی قشنگه با یه در چوبی. خب اینجا تابلوش رو پیدا کردم، قلعه سیزان. بریم ببینیم به کدوم سمت میره. اینجا همیشه با ماشین اومد هم پیاده، ولی من پیاده اومدم که یکم هم بافت شهر رو نشونتون بده. اینا خودش خیلی قدیمیه، زمان قدیم بوده، توی شومیناش نقاشی های قشنگ اینجاست، ولی همه دیگه خراب شده. بریم بریم میتونیم پیداش کنیم. فکر کنم اون قسمت اون قلعه سیزان باشه. هوا اینجا خیلی گرمه، ولی امروز بادی میاد و یکم قابل تحمل تر. من داشتم اینجا راه میرفتم، یه دوست خوب پیدا کردم. سلام، خوبی؟ سلام، اسمت چیه؟ ابوالفضل. ابوالفضل منو صدا کرد، گفتش که راهنماییم کرد، گفت در قلعه رو بهم گفت کجاست، و گفت اگه دوست داشته باشین بهتون توضیح میدم این قلعه رو. با دوستم ابوالفضل میخوام بریم تو این قلعه خیلی قشنگ، پس با ما همراه باشین این ویدیو رو تماشا کنین. خب اینجا ورودی قلعه است، بریم داخل ببینیم که به چه صورتی. اونجا قلعه خشتیه، برای دوره سلجوقیان 800 سال پیش. سه تا اسم داره: خشتی، فرزین، سیزان. خشتی به خاطر اینکه اینجا از خشت و گل درست شده، سیزان به زبان ترکی باستان میشه بزرگ و پهناور، و فرزین یه کسی بوده که تو این چند سال اخیر اینجا بازسازی کرده و گفته شده قدیما پدر بزرگش اینجا مسئول اینجا بوده. بعد اینجا 9 تا برج داره، 2 تا برجش خراب شده که بالای اون دره بوده. بعد اونجا خراب شده. آره اون دره که اونجا سی در اونجا به روی کله دیوار جلوش معلوم نیست، این خود وسط بریم. آره بریم شده تا ببین. همون درست گفتم کنارش 2 تا برج بوده که خراب شده. اگه دقت کنی که این ور برج بوده، یکم اون ور که خراب شده. بعد 3 تا برج هم اون سمت هستش که بازسازی کردن، که وقتی گردشگرا که میخوان بیان بتونن ازش بازدید کنن. اینجا 2 کاربرد داشته: کاروانسرا و قلعه نظامی. بعد کاروانسرا به خاطر اینکه اینجا در نزدیکی راه ابریشمه و بازرگان‌ها کاروانای زیادی هم برای استراحت هم برای فروش جنساشون به اینجا میومدن و اینجا استراحت میکردن. اگه اون سمت رو نگاه کنید میبینید که سطح خاکش با سطح زمین اینجا بلندتره، چون که اونجا اتاقکایی بوده که خراب شده و خاک رس خاصیتی داره که باد نمیتونه با خودش ببره این ور اون ور، و همونجا مونده و بارون اومده و سفتر سفتر شده. خب حافظ یه چیز جالب به من گفت، از اون شهر زیرزمینی که اون قسمت هست یه راه داره به این قسمت که الان حافظ میخواد به من نشون بده. خیلی جالبه، بریم ببینیم با هم. خب مردم اومدن اینجا زباله ریختن، هم به آثار باستانی ضربه زدن،
هم ما از این کارشون خیلی ناراحتیم که الان اینجا یه آثار باستانی که میتونست یه جای خوب بر بازدید باشه ولی پر از زباله کردنشون. واقعا این کار خیلی کار زشتیه. من خودم خیلی ناراحت میشم. عواف از خونش اینجا زندگی میکنه و دوست نداره که همچین چیزایی ببینه و من خیلی خوشحالم که عواف از بانکه چند سال توافه هست؟ من 14 14 سالشه این قضیه رو درک کرده و متوجه شده که این کار خیلی کار بدیه و من از این موضوع خیلی خوشحالم. واقعا خیلی کار زشتیه. واقعا من اینو نشون دادم که زشتیشو همه ببینن و این کار رو هیچ وقت انجام ندن. این تونله که اینجا میبینید این خزینش بوده، این میره زیر اون حوضه که اون بالا هست و تو این آتیش روشن میکردن و در اونجا زیر اون بوده و اونجا آب اونو گرم میکرده و یه سوراخ هم این پایینه که دودکشش بوده و دودو میورده بیرون که آتیش خفه نشه. ابوالفضل من توضیح داد یه چیز خیلی جالب که این یکی از چیزهایی که زمان قدیم خیلی رایج بوده جنگ بوده اینجا و مردم خیلی برای محافظت جونشون استراتژی جنگی داشتن. یکی از این استراتژی جنگی این تونلی بود که این پایین ابوالفضل نشون داد، انگار که این دوتا تونل روبروی هم به هم راه دارن ولی اصلا اینطور نیست. این تونل وقتی میرین از زیر زمین راه داره به اون شهر زیرزمینی که میخوام برم روی برج از اون بالا بهتون نشون بدم. هرچی که میره به سمت اون برج که بیان با هم بریم، از سمت چپ بیاید بالا. اینجا یکی از ورودی هست. سرمون باید مواظب باشیم، خیلی ارتفاع شده از اینجا. خب بریم با عوفز داریم این وارده یکی از این برجاشیم. خب این هم یه دریچه بوده که از این بالا اگه کسی میخواسته وارد قلعه شه، حافظ میگه که یا تیراندازی میکردن یا آبجوش روغن داغ میریختن رو سر داشتن. داخل خود برج اینجا به خاطر بارندگی های زیادی که اومده آب شسته رفته و هی راه داره باریکتر میشه، ولی حالا بریم وارد قلعه بشیم. اینجا فکر کنم پله‌ای که میره بالا، حالا بریم بالا. اینجا خود برج. بعد این برج سه طبقه است. دو تا طبقه بالاست، ما طبقه اولی. اومدیم وارد برج شدیم. خیلی برج قشنگه. عوف از اینا چیه این راه‌ها اینجا؟ اینجا یه سوراخ‌های هستش که برای دیدبانی بوده. چون که دریچه‌اش کوتاه تنگه نمیتونستن تیراندازی کنه. فقط برای دیدبانی بوده که به بالا جهت میگفتن، بالا سربازه باید میزن تیاز رو میگن و جهتش رو بهشون میگفتن. اینا که سوراخ نداره، این دالانه که سوراخ نداره، وقتی دشمن میماده داخل برج یا دیوارا سربازا اینجا وای میستادن از دور که دشمن میدیده داخل برج ها میدیده که هیچ کس داخل برج نیست. در واقع اینا یه در واقع جاهای اینجا مخصوصا این حفره یه جایی بوده که سربازا توش قایم میشدن برای اینکه سربازه که از اون روبرو دارن میان این داخل رو که نگاه میکنن هیچ چیزی دیده نمیشه و فکر میکنن کسی داخل برج نیست. بریم طبقه بالا رو بنه بریم بالا که بریم طبقه دوم. خب من بعد بیام بالا خیلی پله هاش باری که عوافز یه ذره کوچیکتر از من بود راحت رفت. این سربازه چجوری؟ اینجا رو میمانم بالا، خیلی سخت بوده. بالاخره رسیدیم، خیلی جالبه. حالا داریم میام روی سقف برج اگر نیفتم پایین. اول را چجوری اینجا رو بریم پایین؟ فکر کنم نتونیم دیگه برگرد. رسیدیم بالای برج. واقعا من که نمیستم یا خیلی باریک بود، یه نمای خیلی قشنگ از دور و اطراف. اون زمان واقعا کسی جا باید ساده هر کی از چند کیلومتری میخواسته به این قلعه نزدیک شه میتونسته کاملا اینجا رو ببینه. پاد رو گوشهاش بذارید من دارم میرم پایین. امیدوارم که زمین نخوره. حافظ کمکم کرد راه نمایی کرد.
خب بریم پایین تر. دوباره من دارم میام پایین. اما فرد اینجا بیمارستان هست بخورم زمین. خب اینجا که با از رفتیم بالای اون برجه، اون شهر رو که نشونت دادم، اون شهر زیرزمینی زیر همون شهره که از اینجا اصلا پیدا نیست، به خاطر اینکه یه شهر مخفی بوده، برای اینکه جونشون نجات بدن اونجا قایم میشد. خب اینجا قلعه سیزانه، ولی فعلا بچه های اینجا میان تکچرخ توش تمرین میکنن، ولی پسرهای خوبی هم مثل عوافز هستن که من کیف کردم انقدر اطلاعات داره. عوافز بیا. خب عوافز میخواستم ازت تشکر کنم که اینجا رو من نشون دادی، خیلی ممنون و واقعا کیف کردم با اینکه 14 سالته این اطلاعاتو داشتی و این اطلاعاتو به منم دادی. اینا رو از کجا یاد گرفتی؟ من اول یه که پیر اینجا به من توضیح داده بود، بعد رفتم تو گوگل سرچ کردم جاهای توضیحاتش ناقصشو درست کردم و همه رو جمع کردم و آفرین. این درسته. آفرین. خیلی ممنون که ویدیو منو دیدین. اگه دوست داشتین لطفاً لایک کنین و سابسکرایب. فعلا خدافظ. عوافظ خدافظی کن. خدافظ.